یه تکاف درجا با رو توربو داشته باشیم. ها چی شد؟ اکسل رپ یا پیچش محور. این مشکل تو اکثر سیستم های فنربندی شمش وجود داره. به خاطر گشتاور بالا دیفرانسیل به سمت بالا حرکت میکنه، فنربندی رو به شکل حرف اس در میاره. اگر این اتفاق خیلی تکرار بشه، به مرور باعث از بین رفتن گاردون، دیفرانسیل، پولوسا و کل مجموعه عقب بندی میشه. 300 نیوتن گشتاور داشته باشه تکاف نزنی؟ مگه میشه؟ مگه داریم؟ حالا راهش چیه؟ ترکشن بار.